اگه پسر بودم با یه دختر خوشگل توی ماشین قرمز گاز میدادم، خلاف میکردم، میرسید مگه کسی بگردم، رد میکردم قرمز و زردم، ثابت میکردم که خیلی مردم. پسر بودم، عسل بودم، عسل بودم. من اگه پسر بودم اگه پسر بودم یه گل روز قرمز، یه سینه ریز الماس، جای عطر پیک می بردم، عشقمو یه جای شیک می بردم، شعر می خوندم، از هنر می گفتم، کلاس می زاشتم، شراب می خوردم. پسر بودم، عسل بودم، عسل بودم. من اگه پسر بودم اگه پسر بودم واسه آخر هفته توی ماشین قرمز با رفیقم شمال میرفتم، با چند تا دختر باحال میرفتم، پیش میومد اشتباه میکردم، مهم نبود آخه منم یه مردم. پسر بودم، عسل بودم، عسل بودم. من اگه پسر بودم، من اگه پسر بودم غیرت و ناموس همه چیزم بود، جواب خیانت کارد تیزم بود، دلار رو پشتم خراب میکردم، لازم میشد انقلاب میکردم، عشقمو با کسی میدیدم، خط باطل روش میکشیدم، عشقیه حوصله نداشتم، همون اول کار به آخر میرسیدم، ولی پسر نیستم. مردونگی و غیرت، لوتیگری، معرفت، شکستن قلب و به اسم قسمت، هنوز بلد نیستم، آخه پسر نیستم. چی؟ تو حامله می شدی؟ دیگونه منم حامله می شدم. نام درود عالی عالی. این همه چیز داری که زن ما نگاه کنید و نگاه لازم میشد اقرار میکردم. کیان چی کار داری میکنی؟ یه روز حامله است، عاشقشی الهی.